دختره که خیلی به مامانش وابسته بود و عاشق مامانش بود، ولی در مورد مامانش نگفتیم. مامان پرسفون اسمش از دیمیتر، یه خدابانویی هستش که کلاً به کشتزارها میرسه و به زمین میرسه، باعث رویش گیاهان میشه. اگه قسمت قبلی رو ندیدین حتما خدابانوی پرسفون و هادس رو دوباره بیاین تماشا کنین. حالا من یه خلاصه کوچیکی میگم. ببینید بچه‌ها، دیمیتر کلاً بخوایم بگیم نمادش مثلا چیه، نماد مادریه، نماد پرورش دهندگیه. کلاً هر جایی که باشه، هر کاری که بکنه باعث رشد و پرورش میشه. اگه بخوایم از بچگیش بگیم، بچه‌هایی که دیمیتر هستن همون بچه‌هایی که عروسک توی بغلشون دارن، از اون عروسکی میان کلی مراقبت میکنن، یا حیوان خونگی دارن یا یک گیاهی دارن که به شدت دوست دارن که اون چیزی که دستشونه ازش مراقبت بشه و پرورش پیدا کنه. داستانشو به این صورت بود که کلاً دیمیتر همسر زئوس بود، قبل از هرا همسرش شده بود. خیلی مثلا بهش شاید اهمیت داده نمیشد تا جایی که بچهش پرسفون میره زیر زمین و گم میشه و دیمیتر هم خیلی به بچهش وابسته بود. به شدت حالش بد میشه، میاد تهدید میکنه جهان و میگه من باعث میشم که تمام زمین خشک میشه، کسی به حرفش توجه نمیکنه، اونم افسرده میشه و غصه میخوره و به زمین رو خشک میکنه و به زمین و گیاها و گلا دیگه نمیرسه. حالا داستانا میگن که کلا دیمیتر خیلی حس منفی داشته، حتی میره پیش خدای ماه، میره پیش خدای خورشید، ازشون میخواد که کمکش کنن بچهش رو برگردونن، ولی بچهش بر نمیگرده دیگه، چون تو زیر زمینه امکانه که بچه رو بتونن برگردونن خیلی سخته. بعد میره توی معبدی، اونجا کلا سوگواری میکنه و ناراحت و از این حرفا. بعد میگن که یه روایتی هست، یه خانواده‌ای رو میاد پیدا میکنه که نیاز به دایه دارن. بعد از اونجا که ذاتاً دیمیتر مادره، از بچه اون خانواده میاد مراقبت میکنه. انقدر توی این مراقبت کردن از بچه غرق میشه، خودش رو مادر میبینه که اصلا نقش مادر اصلیه رو یه جورایی نادیده میگیره. بعد میاد بچه رو روی شعله میذاره که بچه رو جاودانه کنه، بچه رو تبدیل به یک خدابانو کنه که حالا مادر اصلی اون بچهه اعصابش به هم میریزه و بچه رو ازش حالا میاد میگیره که دیمیتر خشمگین میشه و خیلی ناراحت میشه از این قضیه، چون نباید دخالت میکرده توی وظیفه مادریش. خب بچگیشون رو گفتیم که اینجوری هن که عاشق بزرگ کردن بچه‌ن و عاشق عروسکن و عاشق کنن هر چیز کوچیک که نیاز به مراقبت داره. در مورد بزرگسالیشون بگیم، توی مثلا نوجوانی و جوانی زنای دیمیتر خیلی علاقه‌مند ممکنه به بچه دار شدن یا ازدواج کردن نباشن، به خاطر اینکه برای ازدواج کردن نیاز به هرا دارن یا برای عاشق شدن نیاز به آفرودیت دارن، همونجور که توی پلیلیست انواع زنان ما در مورد اینا صحبت کردیم. نیاز به آفرودیت دارن، ولی اون زمان چجوری میان محبتشون رو نشون میدن؟ بچه‌ها من یه موضوعی من خب دیمیتر در من خیلی فعال بود. زمانی که دبیرستان بودم یا زمانی که مثلا ابتدایی بودم، یادمه که هر کسی مشکلی داشت اتفاق براش میافتاد میگفتن مثلا بریم پیش سوگن بهتون کمک میکنه. یعنی عاشق این بودم که بپرم و برم از کسی که حتی خیلی خوشم نمیومد مراقبت کنم. این از ویژگی‌هاشونه، دوست دارن که برن و مادری کنن برای یه انسانی، یه فردی، و یه وقتی خیلی مخرب میشه این قضیه. بعد تو رابطه با مردها، زمانی که این دیمیتر بزرگ میشه بعد جوون میشه، توی رابطه با مردها امکان داره که عاشق مردی بشه که به شدت دلش براش میسوزه، برای اینکه میخواد بهش کمک کنه که رشد پیدا کنه، یا یک فردی که امکان داره میزان خودخواهیش زیاد باشه که بتونه بهش کمک کنه که خودخواهی رو از بین ببره. کلا میخواد یه کاری انجام بده که اصلاحی باشه و شیوه تربیتی داشته باشه. یا امکان داره با یه مرد بسیار مخرب بیاد ازدواج کنه. در اون صورت اگه با یه مرد مخرب بیاد ازدواج کنه، اتفاقی که میفته اینه که مدام میبخشه که دوباره اون مادریه رو بیاره بالا. دیمیتر یه جورایی به عنوان غریزه مادری هم حساب میشه، یعنی کلا اون چیزی که ما میبینیم یا خیلی در مورد مادر میشنویم
زنهایی که کانالگوی دیمیتر دارن دقیقا همون مدل مادر هستن، مادرهایی که زندگیشون رو برای بچه‌هاشون میذارن، خیلی خیلی فداکار هستن، امکان داره یه سری چیزا رو قربانی کنن برای اینکه بچه‌هاشون حس خوبی داشته باشن، خیلی نگران میشن که بچه‌شون کجاست. چیزی که خیلی بیش از اندازه نگران میشن در مورد بچه‌ها اینه که بچه‌م غذا خورده یا نه. کلا چون فراهم کنندن، چون که خیلی به غذا اهمیت میدن، همونجور که توی داستان دیمیتر میومد خب به هر حال از میوه‌هایی که به وجود می آورد یا مثلا درختایی که به وجود می آورد یه جورایی فراهم میکرد، غذا فراهم میکرد دیگه، مثلا گندم و اینجور چیزا. برای همین مادر بزرگاتون رو که میبینین یا بعضی از مادرها هنوز اینو دارن که حتما غذا تو بخور بعد برو فلان کارو بکن، که ما شاید خیلی نتونیم درکشون کنیم. اگه دیمیتر داریم میتونیم درک کنیم، اگه نداریم اینجوریم که آقا ولش کن، من الان نمیخوام غذا بخورم یا الان مثلا شرایطشو ندارم. ولی دیمیترها غذا رو خیلی مهم میدونن، یعنی حتما باید غذا تو بهت بدن، چای تو بهت بدن، قهوه تو بهت بدن. زمانی که سر کار هم میرن اینجوری هن که یک محیط مادرانه میان به وجود میارن. خب حالا همه اینا رو میگم من تجربه کردم. زمانی که معلم بودم بچه ها برای من فقط بچه نبودن، انگار مادرشون بودن. ولی اگه درصدی میدیدم که یه بچه ناراحته، تو خودش فرو رفته، حتما میرفتم میپرسیدم مشکل چیه که بتونم بهش کمک کنم. حتی بچه‌هایی که بی‌ادبی می‌کردن برای من خیلی با ارزش بودن، تلاش می‌کردم که این بچه بتونه منو دوست داشته باشه، که یه وقتای اذیت کننده میشه، یه وقتای خوبی هم داره. حتی توی محیط کاری در مورد همکارا هم دیمیترهای مدلی هستن که یک فضای مادرانه و گرم به وجود میارن، یه فضایی به وجود میارن که اون مراقبت شدگی و بقیه همکارا حس کنن. هسته‌ای؟ مثلا اتفاقی برات افتاده، چی شده، کسی اذیتت کرده، میرن و در جا به اون فرد کمک میکنن مثل یک مادر. بعدش ممکنه فرداش نه با حرفی بزنه نه چیزی، ولی وظیفه مادری خودش رو حسابی میاد انجام میده. پس توی کارم اینطوریه، ممکنه که شور و شوق داشته باشه، ممکنه که ذوق داشته باشه، کارش رو دوست هم داشته باشه، بعد ممکنه که حتی ارتقا هم پیدا کنه، پیشرفت هم داشته باشه. موضوع اینه که خیلی چون اهل سیاست بازی نیست، نیاز داره که یه سری استراتژی ها رو یاد بگیره، مثلا خدابانوی آتنا که ما بعداً در موردش صحبت میکنیم. یعنی اگه دیمیتر صرف باشه امکان اینکه حتی از اون مجموعه یا اون مؤسسه حذف بشه زیاده، به خاطر اینکه خیلی فداکاری میکنه، یعنی امکان داره به خاطر همکارش از خودش هم بگذره. البته من دارم نمونه‌های حاد میگم، ممکنه که دیمیتر کمی داشته باشه یا دیمیتری داشته باشه که بتونه تعادل رو نگه داره. پس توی کار و شغل خوبه معمولاً، به خاطر اینکه احساس مسئولیت میکنه. یعنی اگه کسی اومد پولی مثلا پرداخت کرد و من خدماتی دارم ارائه میدم، پس باید قشنگ از عهده‌اش بر بیام، اون حس مادریه توش فعال میشه که مثلا این اگه مثلا معلم باشی، اگه مادر این بچه یا پدر بچه اومده پول خرج کرده اونجا ثبت نام کرده، من وظیفه دارم که کاملا دلسوز و مهربون کنارش باشم و کمکش کنم. مرسی که سابسکرایب میکنین. بعد این زنگوله رو حتما فشار بدین، برای اینکه من خیلی‌ها رو دیدم برمیگردم میگن چرا مثلا ویدیوها برای من بالا نمیاد. اگه زنگوله رو بزنین در جا وقتی که من پستی میذارم براتون میاد و شما با خبر میشین و همون لحظه میتونین مثلا ببینید. اگه هم خوشتون اومد، از این مطالب خوشتون میاد، حتما پلیلیست‌ها رو دنبال کنید، چون همشون هم روانشناسی هم حس خوب دارن، و حتما لایک کنید که من بدونم از این محتوا خوشتون اومده. هر چیزی هم که به ذهنتون میرسه دوست دارید محتوای داستانی روانشناسی براش تهیه کنم، حتما توی کامنت ها به من بگید. زنای دیمیتر خشم رو خیلی در خودشون انکار میکنن، یعنی قطعا توی هر انسانی ممکنه که احساساتی مثل خشم و اینا وجود داشته باشه، ولی خشم رو میان انکار میکنن به خاطر اینکه تاکید دارن روی نیتشون. اگه مثلا من بهت گفتم غذا بخور، به خاطر این بود که من میخواستم تو گرسنه نمونی، یا اگه من اومدم فلان کار رو بهت گفتم انجام بده، به خاطر این بود که تو موفق بشی. اینو میان تاکید میکنن که نیت من یه چیز خوبی بود، نیت من کمک کردن بود و تو اومدی اصلا یه جور دیگه برداشت کردی. خیلی این قضیه تاکید میکنن که مثلا نگم من از تو مثلا خشمگینم یا تو آدمی هستی که منو ناامید کردی، از این حرفا از دیمیتر نمیشنوی. دقیقاً اون مادرایی که بچه‌شون میگن که من تو رو دوست دارم ولی از فلان کارت خوشم نیامد، تاکید میکنن که من تو رو دوست دارم.
اگه دیمیتر مخرب باشه، استقلال رو کاملا از بچه میگیره، یعنی بچه هر چیزی میخواد براش فراهم میکنه، بعد باعث میشه که بچه احساس ناتوانی بکنه. از یه جهت هم ممکنه احساس ناتوانی نکنه، خیلی بیش از اندازه احساس حمایت کنه. اگه بچه بیش از اندازه احساس حمایت کنه، بیش از اندازه احساس کنه که هر کاری بکنه قابل قبوله، باعث میشه که خیلی حق طلب بشه، یعنی فکر کنه هر چیزی میخواد باید فراهم بشه، چه تو جامعه چه توی خانواده. بعد وقتی که میان سال میشه دیمیتر، وقتی که سنش مثلا بالاتر میره، اگه خیلی خیلی فداکاری کرده باشه، اینجا طغیان میکنه، اعصابش به هم میریزه، من برات این کارو کردم اون کارو کردم، الان تو هم وظیفه داری که بیا در قبالش یه سری کارو برای من انجام بدی. انتظاراتشون کم نیست زنهای دیمیتر، یعنی امکان داره که ازت طلب کنن کاری که برات انجام داده رو تو بیا جبران کنی، همچین چیزی درونشون دارن. ولی نه، اگه مثلا دیمیتر رو خودش کار کرده باشه، اگه رشد پیدا کرده باشه، میاد یه سری جنبه‌های دیگه رو در خودش تقویت میکنه، این رشد دادن و این پرورش دادن رو برای چیزای دیگه زندگیش میذاره. خب کلا حالا بر اساس چیزایی که من گفتم، دیمیتر حتی تو رابطه عاطفی هم هست، حالت مادریش رو حفظ میکنه، حالت تربیت کردنش رو حفظ میکنه، همه چی رو بچه خودش میبینه، یعنی احساس میکنه درون هر چیز و هر انسان یه بچه کوچولو قرار داره. بعد اگه رشد پیدا کنه، اینو میذاره روی خودش. ببین خیلی از مادرای دیمیتر یا زنهای دیمیتر پیوسته دنبال این هستن که بیان به یک نفر دیگه کمک کنن، به یک موجود دیگه بیان کمک کنن. این باعث میشه یک جاهایی از خودشون بگذرن. ما چجوری بیان دیمیتر سالم رو تقویت کنیم؟ میگم حالا اومدی به خیلی از آدم‌ها کمک کردی، خیلی کار خوبیه، این کاری که من خودم هم انجام میدادم، خیلی لذت می‌بردم. بعد یه جایی به خودم اومدم که مثلا سوگن، تو که الان احساس منفی داری، حالت خیلی بده یا ناراحتی، چرا به خودت نمیگی من کنارتم؟ چرا به خودت نمیگی من تو خیلی دوست دارم؟ چرا به خودت نمیگی مثلا تو آدم کافی هستی، تو دوست داشتنی هستی؟ چطور اینو به بقیه میگی؟ چطور خیلی راحت میای به آدمای دیگه میگی این نداره مثلا همچین اتفاقی افتاده؟ مگه حتما همیشه باید تو موفق بشی یا تو خودت نفس که میکشی کافی؟ اینو من به بقیه میگفتم ولی شاید به خودم نمیگفتم. اگه میخوای رشدش بدی، اینو باید یاد بگیری که به خودت هم اینا رو بگی، یعنی قادر باشی که خودت رو دلداری بدی با خودت، مثل یک مادر عاشق، یه مادر عاشق، مادر شرطی نه، یه مادری که همه جوره بچه‌ش رو دوست داره، حمایتش میکنه، با خودت بیای رفتار کنه. یا با زبانت، با کلامت جلوی آینه بیا به عنوان تمرین این کار رو انجام بده، یا برای خودت نامه بنویس، نامه‌های فوق‌العاده عاشقانه، فکر کن 4-5 سالته، بعد مثل یک مادر بیا با خودت حرف بزن. بعد مادر دیمیتر مستعد ناراحتی هستن، غم هستن در صورت اینکه مخرب دیمیتر رو بیان تقویت کرده باشن. همونجور که توی داستان گفتیم، دیمیتر در نهایت اتفاقی که براش افتاد این بود که بچهش بهش برگردونده شد، مثلا نیمی از سال کنارش بود، ولی این یاد گرفت که بره دایگی یه بچه دیگر رو بکنه، کسی دیگه رو بیاد پرورش بده. بعد تو معبدی که رفته بود و خیلی ناراحت بود و اعصابش به هم ریخته بود، زئوس هی براش هدیه میفرستاد. خب زنهای دیمیتری که در نهایت عاشق خودشون میشن، به خودشون اهمیت میدن و به جهان هم اهمیت میدن، تعادل به وجود میارن، زندگیشون توی میانسالی و بزرگسالی به این صورت میرسه که همه عاشقانه دوستشون دارن، براش هدیه میارن، مواظبشن و دوستش دارن، چون این عشق رو دریافت کردن قبلا، الان دارن میبینن اونم داره به خودش اهمیت میده دیگه. برای اینکه بخوای دیمیتر رو در خودت تقویت کنی خیلی تمرین سختیه، یعنی هیچ راهی نداره جز این که توجه کنی به نوزادهایی که توی خیابون میبینی، به مثلا سگ‌های کوچیک که توی خیابون میبینی، بچه گربه‌هایی که میبینی، بعد احساس عشق رو نسبت به اینا تقویت کنی، چقدر بامزه‌ان، چقدر نازن. و اونایی که میگن من از بچه خیلی بدم میاد و تحمل بچه ندارم، نمیتونه خیلی مادری کنه برای بچه‌ش، امکان داره بچه رو اینور بسپاره یا احساس کینه داشته باشه. مادر بودن نقش خیلی خیلی مقدسیه. بعد باید دیمیتر تقویت بشه. توی رابطه بیش از اندازه مادری کردن، یعنی مثلا بیای زنگ بزنی
مثلا به پارتنره بعد بیای بهش بگی که مواظب خودت هستی، تو خدا مواظب خودت هستی، یا مثلا غذا داری من برات میفرستم، یا مثلا اگه بیش از اندازه بشه هر کار پیگیری و مثلا یه حالت لوس کردن نسبت به اون پارتنر بیای انجام بدی مثل یک مادر، بعد از یه مدتی پارتنر بیاد بهت میگه که چقدر به من گیر میدی، یا اعصاب منو به هم میریزی، یا تو چیکار داری من الان دارم چیکار میکنم. خیلی توی تعادل نگهش داریم، اون جنبه خوب مادری رو بیاریم بالا، یعنی یک نظارت خیلی رها و آزاد و پر از عشق باشه و جنبه کنترل کردن نداشته باشه که حالت عصبی بگیریم وقتی زنگ میزنیم، چون خیلی ممکنه اینو با خودشون داشته باشن، مثل یه مادری که زخم خورده و خیلی ناراحته و مدام تماس میگیره، بعد هی پیگیر این که اون طرف داره چیکار میکنه یا الان فلان جا بره ممکنه خطر براش داشته باشه یا نداشته باشه. خیلی چیز جذابی نیست. قطعاً پارتنرت به وابسته میشه، ولی نه به عنوان یک زن، به عنوان یک مادر، و از اونجایی که پسر بچه هایی که به نوجوانی میرسن یه طغیانی درشون اتفاق میفته بعد میرن با مادرشون دعوا میکنن، دقیقاً پارتنرتون هم باهاتون همکار میکنه. پس تعادل نگه داریم. اسم میخوری؟ نه؟ خب فعلا خدافظ.